ممکنه تاریخ دوباره تکرار بشه؟ این سوالیه که وقتی منابعی که برامون فرستادی رو میخوندم مدام توی ذهنم بود. سوال مهمیه، آره. چون موضوعی که امروز میخوایم با هم بازش کنیم دقیقاً دست میذاره روی همین نبض حساس. بحث داغ و پر سر و صدای این روزها توی رسانه‌ها و شبکه‌های اجتماعی درباره احتمال بازگشت خاندان پهلوی به ایران. دقیقاً. ما اینجا یه سری مقاله تحلیلی، گزارش‌های خبری و یادداشت‌های مختلف داریم و قراره با هم یه بررسی عمیق بکنیم تا بفهمیم این موج اصلاً از کجا بلند شده. یعنی آیا واقعاً با یه پروژه سیاسی جدی طرفیم یا صرفاً بازتاب یه سری آرزوها و سرخوردگی هاست؟ دقیقاً. و این بحث فقط یه کنجکاوی تاریخی نیست. این مستقیم وصل میشه به قلب تحولات اجتماعی و سیاسی امروز ایران. خب، پس برای اینکه گیج نشیم چطوری بحث رو جلو ببریم؟ ببین، برای اینکه تصویر کامل بشه، به نظرم باید این پازل رو از 3 زاویه مختلف ببینیم. اول ببینیم اصلا چه اتفاقاتی در داخل و خارج ایران افتاده که این بحث رو دوباره آورده مرکز توجه. اوکی. دوم، بودودره جمعونی، مشخصاً آمریکا، چه واکنشی نشون دادن. و در نهایت که شاید مهمترین بخش باشه، بیام ببینیم این ایده خب فارغ از شعارها چقدر توی دنیای واقعی عملیه. عالیه. پس چارچوب مشخص شد. من بیشتر از همه کنجکاوم بدونم این موج جدید از کجا شروع شد. چون تا همین چند سال پیش این بحثا اینقدر جدی نبود توی فضای عمومی. درسته؟ منابع دقیقاً به چه جرقه‌ای اشاره میکنن؟ جرقه اصلی، همونطور که منابع هم بهش اشاره دارن، اعتراضات گسترده ضد حکومتی در شهرهای مختلف ایرانه. همون اعتراضاتی چه ریشه در نارضایتی‌های اقتصادی و سیاسی داشت. بله. این اعتراضات یه فضای جدیدی رو به وجود آوردن. فضایی که توش مردم دنبال راههایی برای بیان مخالفت کاملشون با وضعیت موجود می‌گردن. و توی همین فضا بود که یه سری صداهای خیلی خاص بلند شد. منبع به طور مشخص به ویدیوهای اشاره میکنه که توشون شعار این آخرین نبرد است، پهلوی برمیگردد شنیده میشه. این خیلی شعار مستقیمیه. خیلی مستقیمه. یعنی از فاز اعتراض به وضعیت اقتصادی فراتر رفته و مستقیما یه آلترناتیو رو داره فریاد میزنه. و این فقط محدود به داخل ایران هم نیست، درسته؟ کاملا. منابع به موازات این اتفاقات داخلی به تجمعات ایرانیان خارج از کشورم پرداختن. مثلا توی واشنگتن، لس آنجلس، سیدنی. آها. توی این تجمعات پرچم‌های شیر و خورشید و تصاویر خاندان پهلوی خب خیلی واضح دیده میشه و شعارها در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی داده میشه. حتی یه مورد مشخص هست که منبع بهش اشاره کرده، یه تجمعی مقابل کاخ سفیده که از دولت آمریکا خواستن صدای این بخش از مردم ایران رو بشنوه. پس ما با یه پدیده همزمان در داخل و خارج روبرو هستیم که اسم پهلوی رو دوباره گذاشته روی میز. دقیقاً. خب وقتی این دوتا تصویر رو کنار هم میذاریم، یعنی شعارهای داخل و تجمعات خارج، اولین برداشتی که به ذهن میاد اینه که یه جنبش هماهنگ و جدی برای بازگشت سلطنت در جریانه. منابع هم همین نتیجه گیری رو میکنن؟ نه، کاملاً. و اینجا دقیقاً همون نقطه‌ایه که تحلیل منابع عمیق‌تر و جالب‌تر میشه. ببین، ظاهر ماجرا یه چیزه، اما عمقش یه چیز دیگر رو نشون میده. یعنی چی؟ یعنی منبع به شدت تأکید میکنه که این شعارها با وجود اینکه شنیده شدن و وایرال شدن، اما لزوما نماینده تمام یا حتی اکثریت معترضان نیستن. این فقط یکی از صداهای موجوده توی یه فضای چند صداییه. صبر کن ببینم. این تحلیل یکم پیچیده است. یعنی میگی مردمی که توی خیابون شعار پهلوی برمیگردد میدن، لزوما خود شخص رضا پهلوی یا نظام پادشاهی رو نمیخوان؟ نه لزوما. پس چرا از این اسم استفاده میکنن؟ این یکم گیج کننده نیست؟ دقیقاً همین جاست که تحلیل منبع جالب میشه. منبع اینطور استدلال میکنه که مطرح شدن نام پهلوی لزوماً به معنی وجود یه اراده سازمان یافته برای احیای سلطنت نیست. پس چیه؟ بلکه برای خیلی از این افراد این اسم تبدیل شده به یک کد یا یه نماد. نماد برای چی؟ برای بیان یه خواسته رادیکالتر، تغییر کامل و بنیادین نظام سیاسی. مثل اینکه بگی هر چیزی غیر از این.
و چون حکومت پهلوی آخرین نظام سیاسی قبل از جمهوری اسلامیه، تبدیل شده به در دسترس‌ترین و شناخته شده ترین نماد تاریخی برای اون هر چیزی. آها، پس یعنی وقتی کسی این شعار رو میده، ممکنه منظورش این نباشه که من یه پادشاه میخوام، بلکه داره میگه من این سیستم رو 100% نمیخوام و برای نشون دادن شدت مخالفتم به نقطه مقابلش تو تاریخ اشاره میکنم. دقیقاً. این تمایز خیلی کلیدیه. تمایز بین یه برنامه سیاسی واقعی و یه ابزار نمادین برای بیان اعتراض. کاملاً درسته. این اسم برای این گروه از معترضان یه جور میانبر کلامیه برای عبور از تمام اصلاحات و رسیدن به نقطه صفر و شروع دوباره. این تحلیل به ما کمک میکنه بفهمیم چرا این بحث انقدر داغه، بدون اینکه لزوماً به این نتیجه برسیم که کل ایران آماده استقبال از یه پادشاهه. که یه شخص واقعیه. رضا پهلوی که بیشتر از 4 دهه در تبعیده، یه شخصیت حقیقیه با موضع‌گیری‌های مشخص. بله. اون در برابر این موج جدید چه واکنشی نشون داده؟ آیا خودش رو به عنوان پادشاه آینده معرفی کرده؟ اینم نکته بسیار مهمیه. موضع‌گیری‌های خود رضا پهلوی طبق منابع خیلی حساب شده و دقیق بوده. چطور؟ اون بارها و بارها اعلام کرده که آماده است در اولین فرصت ممکن به ایران بازگردد. اما نکته کلیدی در ادامه حرفاش. هدفش رو نه بازگشت اتوماتیک به سلطنت، بلکه رهبری دوران گذار به یک حکومت دموکراتیک جدید اعلام کرده. و مدام روی این عبارت تاکید میکنه که شکل نهایی حکومت باید بر اساس انتخاب آزادانه مردم باشه. این موضع‌گیری هوشمندانه‌ای به نظر میاد، نه؟ خیلی. از یه طرف به حامیان سنتی خودش امید میده، از طرف دیگه سعی میکنه با بدنه بزرگتری از مخالفان که لزوماً سلطنت طلب نیستن ارتباط برقرار کنه. این موضع‌گیری‌ها طبیعتاً توی رسانه‌های بین‌المللی هم بازتاب داشته. بله، و همین باعث شده که به عنوان یکی از چهره‌های اصلی اپوزیسیون بیشتر دیده بشه. اون سعی کرده خودش رو نه به عنوان یه مدعی تاج و تخت، بلکه به عنوان یه نیروی بالقوه برای اتحاد و یه تسهیلگر برای دوران گذار معرفی کنه. خب، این موضع‌گیری‌ها ما رو مستقیم میرسونه به بخش دوم بحثمون، واکنش‌های بین‌المللی. وقتی یه چهره مخالف برجسته با چنین پیشینه تاریخی برای ایفای نقش اعلام آمادگی میکنه، قدرت‌های جهانی و مشخصاً آمریکا چطور واکنش نشون میدن؟ از این فرصت استقبال کردن؟ اینجاست که داستان خیلی پیچیده‌تر میشه. منابع تصویری یه رویکرد خیلی محتاطانه رو از طرف آمریکا ترسیم میکنن. محتاطانه؟ از یه طرف رئیس جمهور آمریکا و مقامات دیگه به صراحت از حق مردم ایران برای اعتراض حمایت کردند. حتی تهدید کردند که اگه خشونت‌ها ادامه پیدا کنه، فشارهای بیشتری رو اعمال میکنن. این بخش حمایتی و علنی ماجراست. اما این یه حمایت کلی از جنبش اعتراضی به نظر میاد، نه حمایت از یه شخص یا یه آلترناتیو خاص، درسته؟ آدم فکر میکنه اگه واقعا دنبال تغییر باشن، باید روی یه گزینه سرمایه گذاری کنن. دقیقاً، نکته همینه. چرا اینقدر محتاطانه عمل میکنن؟ این یک سیاست کلاسیک و البته آموخته شده از تجربه گذشته است. نکته بسیار مهمی که منابع روش انگشت میذارن همینه. مراجعه رسمی آمریکا به شدت از حمایت رسمی و علنی از بازگشت خاندان پهلوی یا هر چهره جایگزین دیگه‌ای خودداری کردن. هیچ بیانیه رسمی وجود نداره یعنی؟ نه، هیچ بیانیه رسمی یا موضع‌گیری شفافی در حمایت از این گزینه وجود نداره. حتی منبع به یه جزئیات خیلی خاص اشاره میکنه. گزارش‌های منتشر شده که نشون میده برنامه ریزی برای یه دیدار مستقیم بین مقامات آمریکایی و رضا پهلوی لغو شده. اوه. این سیگنال خیلی واضحیه. لغو یه دیدار رسمی توی دنیای دیپلماسی یه پیام کاملا حساب شده است. کاملا. خب دلیل این احتیاط چیه؟ چرا فقط از جنبش حمایت میکنن و نه از یه شخص؟ تحلیلگرا معتقدن که آمریکا توی موارد مشابه، مثلا لیبی یا حتی اوایل بحران سوریه، از حمایت مستقیم و زودهنگام از یه گروه خاص ضربه خورده. تجربه تلخ دارن یعنی؟ بله. سیاست فعلی اینه که فضا رو برای تغییر باز نگه دارن، اما انتخاب نهایی رو به دینامیکی داخلی خود ایران واگذار کنن و خودشونو متعهد به یه نتیجه خاص نکنن.
پس اون سیگنال عدم دیدار رسمی. یه پیام روشن به همه گروه‌های اپوزیسیونه که ما با همه شما فاصله یکسانی رو حفظ می‌کنیم و قرار نیست برای شما رهبر انتخاب کنیم. در واقع رویکردشون حمایت از فرایند اعتراض، نه یه نتیجه مشخص. پس تا اینجا ما یه تصویر پیچیده داریم. در داخل نماد پهلوی به عنوان ابزاری برای بیان مخالفت رادیکال مطرح شده، خود رضا پهلوی موضعی میانه و دموکراتیک گرفته و جامعه جهانی هم با احتیاط و از راه دور نظاره میکنه. دقیقاً. حالا بیا از این دنیای نمادها و سیاستهای کلی بیایم بیرون و پامون رو روی زمین سفت واقعیت بذاریم. چقدر این ایده از نظر اجرایی و عملی امکان پذیره؟ منابع در مورد نقشه راه این بازگشت چی میگن؟ اینجا نقطه‌ایه که بحث از دنیای احتمالات وارد دنیای موانع میشه و منابع در این مورد خیلی صریح و قاطع هستن. خب، مشخص وجود نداره. منظور دقیقاً چیه؟ یعنی چه چیزهایی باید وجود داشته باشه که الان نیست؟ ببین، یه تغییر سیاسی به این بزرگی نیازمند زیرساخت‌های مشخصیه. منبع به 3 خلأ اساسی اشاره میکنه. اول خلأ قدرت رسمی، یعنی هیچ نهاد یا نیروی مسلحی در داخل ایران وجود نداره که به طور رسمی از این بازگشت حمایت و اون رو اجرا کنه. خب، دوم خلأ ساختار سیاسی، یعنی هیچ طرحی برای اینکه فردای اون روز چه اتفاقی میفته وجود نداره. قانون اساسی چی میشه؟ ارتش چه جایگاهی داره؟ ساختار دولت چطور تعریف میشه؟ و سوم خلأ سازوکار اجرایی، یعنی خود فرایند انتقال قدرت چطور قرار انجام بشه؟ کی حکم میده؟ کی اجرا میکنه؟ اینها سوالات بنیادینی هستن که هیچ جوابی براشون روی میز نیست. و به همه اینها باید اون عامل خارجی رو هم اضافه کنیم که الان مفصل در موردش صحبت کردیم، عدم وجود حمایت قطعی و فعال بین‌المللی. دقیقاً، چون یه چیز اینه که دنیا با تو مخالفت نکنه. یه چیز کاملا متفاوت اینه که با تمام توان دیپلماتیک، مالی و لاجستیکی از تو حمایت کنه تا به قدرت برسی. و منابع تاکید دارن که این حمایت دوم به هیچ وجه وجود نداره. دقیقاً. پس وقتی همه این قطعات پازل رو کنار هم میچینیم، به همون نتیجه‌گیری اصلی و هسته‌ای منابع میرسیم. که چی هست؟ اینکه چیزی که امروز به عنوان بازگشت پهلوی مطرح میشه، خیلی بیشتر از اینکه یه فرایند واقع بینانه سیاسی باشه، تبدیل شده به یه نماد امید و تغییر برای بخشی از مخالفان. یعنی ما با یه پدیده اجتماعی روانی قدرمند روبرو هستیم، نه لزوماً یه پروژه سیاسی در حال اجرا. پس این بحث‌ها بیشتر شبیه یه تبسنج عمل می‌کنن. یه تبسنجی که نشون میده دمای نارضایتی توی جامعه چقدر بالاست و آتش برای تغییر چقدر زیاده. دقیقاً. من به این طور جمع‌بندی میکنه که این موج در واقع بازتابی از فشار اجتماعی شدید، بحران مشروعیت عمیق و جستجوی دسسپرادا برای نمادهای تغییر در جامعه ایرانه. دسسپرادا یعنی چی؟ یعنی یه جستجوی از سر ناچاری، از سر استیصال. وقتی مردم از وضعیت فعلی به سطوح میان و به دنبال یه آلترنتیو میگردن، کاملا طبیعیه که به نمادهای آشنای تاریخی رجوع کنن. این لزوماً به این معنی نیست که اونها خواهان بازسازی دقیق اون تاریخ هستن، بلکه دارن از اون نماد برای بیان مخالفت تمام قدشون با امروز استفاده میکنن. دقیقاً. این یه تفاوت ظریف اما بسیار مهمه. خیلی خوب، فکر می‌کنم تصویر خیلی کامل و شفاف شد. پس اگه بخوایم یه تنبندی نهایی از تمام منابری که با هم بررسی کردیم برای شما داشته باشیم، این میشه: بله، نام پهلوی در شعارها و تجمعات هم در داخل و هم در خارج از ایران به شکل معناداری مطرح شده. بله. و شخص رضا پهلوی هم برای بازگشت و به عهده گرفتن نقش در یک دوران گذار دموکراتیک اعلام آمادگی کرده. و این یه امای خیلی بزرگه. اما در حال حاضر هیچ نشانه عملی، هیچ برنامه مدون، هیچ ساختار اجرایی و هیچ حمایت بین‌المللی قاطعی برای تحقق این امر وجود نداره و جمله کلیدی که تقریباً همه منابع روش اتفاق نظر دارن اینه که بازگشت خاندان پهلوی در شرایط فعلی یک واقعیت سیاسی قطعی نیست.
این شاید مهمترین چیزی باشه که باید از این بحث با خودمون به یادگار ببریم. و این ما رو به یه فکر نهایی میرسونه که میتونیم این بررسی عمیق رو باهاش برای شما تموم کنیم. بفرمایید. اگر بپذیریم که نام پهلوی، همونطور که منابع اشاره میکنن، امروز بیشتر یه نماد قدرتمنده برای تغییر تا یه برنامه سیاسی مدون، این سوال اساسی پیش میاد. توی یه حرکت اجتماعی بزرگ، یه نماد تاریخی تا کجا میتونه مردم رو متحد و بسیج کنه؟ قدرت یه نماد چقدره؟ و مهمتر از اون، از چه نقطه‌ای به بعد نیاز به یه برنامه عملی، یه ساختار مشخص و یه رهبری اجرایی جایگزین این نمادها میشه؟ این مرز باریک بین انرژی نمادین و عملگرایی سیاسی شاید بزرگترین چالشی باشه که هر جنبش تغییری در هر کجای دنیا با اون روبرو میشه.